سلام، با یه ویدیوی دیگه اومدم خدمتتون. توی این ویدیو قراره این لباس خوشگل رو ببافیم. خیلی خوشگله و مطمئنم که همتون خوشتون میاد. خیلی بافت آسونی داره. کلا برای من 4 کلاف نخ برد، 1 کلاف از رنگ آستین ها، 3 کلاف از رنگ خود کار. من سایزم سایز 38، مناسب سایز 36 38 40 42 هست. ببینی همینطور که میبینی یه بافت خیلی آزادی داره توی تن و خیلی جذابه. اینجا هم که میبینی آموزش بعدی قرار یه ست خیلی خوشگل برای این لباس ببافم. کیف خیلی به نظرم جالب میشه. ویدیو بعدی رو پس از دست ندین، بریم که با هم دیگه این لباس خوشگل رو ببافیم. خب اول بریم سراغ نخایی که من برای این کار استفاده کردم. از برند آلیز دیوا، حدود 3 کلاف برای سایز 38. اگر میخواین حالا بزرگتر ببافین 1 کلاف اضافه تر هم تهیه کنین. حالا ممکنه این 3 کلافی که میگم به دست من تکمیل بود، به دست شما ممکنه حالا یه ذره اضافه تر هم نیاز داشته باشین. بازم بستگی به این داره که دور یقتون رو چقدر در نظر بگیرین، گشادی کار رو چقدر در نظر بگیرین، قد آستین چقدر باشه، قد لباستون چقدر باشه. کلافی که تهیه میکنی متغیره. 3 تا حتما باید باشه، تا 4 تا هم لازمه که داشته باشید. و اینکه برای مدلی که قراره لبه کار بدیم هم 2 کلاف از این رنگ من استفاده میکنم. خب قلابی که من برای این نخ میخوام استفاده کنم قلاب شماره 3 هست. حالا نمیدونم قشنگ نشون میده یا نه. قلاب شماره 3 و شروع میکنیم به این که بافت رو با هم دیگه ببینیم به چه شکلی. این بافت لباسمون از یقه است. از یقه بافت شروع میشه و به ترتیب میره برای بدنه و آستین ها. خب یه بافت یک سره داره، هیچ درزی نداره و خط بافت هم مشخص نیستش توی این مدل بافت. بچه دقت کنین، من این کار رو از یقه شروع کردم و این قسمت یقه کارمون هم به صورت قایقی هست. خب همینطور که میبینی یقه بزرگ و آزادی داره که کاملا کار بهاره‌ای میشه. اگه شما بخواین یقه رو کوچیک‌تر در نظر بگیریم، باید تعداد زنجیره هایی که قراره بگیریم رو کوچیک‌تر در نظر بگیریم. تناسب ها رو بهتون میگم چه تعدادی باید باشه و بر اساس اون تناسب حالا میتونی از هر کدوم یک واحد کم کنین و اون اندازه‌ای که مد نظرتونه به اون اندازه برسین. خب این از این. من تعداد زنجیره ها رو بهتون میگم و بر اساس اون دیگه بازه یقتون رو در نظر بگیرین. این بازه یقه رو هم روی تن خودم میتونین ببینین که به چه صورتی بود. اگه میخواین بازیش کمتر باشه تعداد زنجیره ها رو پس باید کمتر بگیریم و قد بافتمون رو بیشتر در نظر بگیریم. خب ببینین زنجیره اول رو ببافم. خب زنجیره اول بافته شد. 3 تا زنجیره باید بگیرم، 2 3 و ببینین یک پشت قلاب و میام از زنجیره اول حالا ذره فیت گرفته بودم. خب پای بلند میبافم. دوباره 1 2 3 ببینین از این و این، از این قسمت و این قسمت بکنید به این شکل. خب پایه رو ببافیم. خب این کار رو باید ادامه بدیم تا به تعدادی که مد نظرمونه برسیم. این میشه چی؟ هر بادامی میشه یک واحدی که قراره اینجا
مربع بسازیم. یعنی این دونه های پایه بلند در نهایت قرار روی این دونه ها بافته بشه. خب این قرار نیست تعداد زنجیره ها رو بشماریم، مثلا فلان تعداد. حالا تعداد زنجیره ها رو هم بهتون میگم باید چه اندازه‌ای باشه، ولی این تعداد بادامی ها رو بدونین کفایته، خیلی راحت تر کارتون. بچه این عددا رو نگاه کنین. این قسمت یقه جلو و پشت رو نشون میده و این دوتا هم دونه هایی که برای سرشونه باید بگیرین. خب 9 تا برای سرشونه هاست، 26 تا برای یقه جلو و عقب. خب این تعداد بادامی هاست، تعداد زنجیره ها نیست. خب به این توجه کنین که من دارم تعداد این دونه ها رو میگم، تعداد این دونه ها رو میگم. خب الان 9 تا میخوام، ببینین 9 تا میخوام جدا کنم. 9 تا بعد از اینجا بشمارم. ببینین 1 2 3 4 5 6 7 8 9. خب دونه نهم اینجاست. کجا باید مارکر بخوره؟ این مارکر جاش مهمه. مارکر رو میذارم این نقطه، چون میخوام پایه ها رو از اینجا شروع کنم به بافت. خب این نهمی، این دونه نهم. بعد دوباره حالا میشمارم که به اون 26 تا برسم. دوباره 1 2 3 و همینطور تا آخر میبافم که به اون تعداد 26 تا برسم و دوباره همونجا مارکر میذارم. 3 تا زنجیره و ببینید از این دوتا رد کردم، 3 تا زنجیره بافتم. خب این پایه، این شد الان یکی دیگه. خب همینه، ادامه میدیم به این تعداد برسیم. خب بچه ببینید من یه نمونه کوچیک آماده کردم. الان قسمت سرشونه است، قسمت یقه جلو، سرشونه، یقه پشت. خب بعد این که آخرین دونه رو بافتم میام چیکار میکنم؟ ابتدا انتها رو به هم بستم. اول چک میکنم که تمام این دونه ها، ببینین این قسمت زنجیرش به سمت پایین، قسمت پایه به سمت بالا، ردیف تو یک جهت باشه، هیچ پیچی نداشته باشه. خب خیلی مهمه، این پیچ نباید باشه. اینو صاف میکنم، بعد میارم کنار هم دیگه و با بافت شلال به هم دیگه وصل میکنم. خب ببینین به این نقطه شروع میارم، الان یه شلال میزنم و وصل میکنم. خب این مارکر نشونه ها باید بمونن. ببینین برای شروع، چون ما رج اول رو زدیم دیگه، نیاز به پایه ساخت پایه مقیاس رو نداریم. خب 2 تا زنجیره میزنم برای اندازه قد پایم. خب 2 تا دیگه میزنم برای فاصله. یه پشت قلاب میگیرم. خب این از این پشت قلاب رو میام چیکار میکنم؟ میارم روی این همین جایی که من پایه رو بافته بودم، همین نقطه میام دوباره از همون فضا یه پایه بلند میبافم. خب این از این. دوباره 1 2 یه حلقه رو قلاب میندازم. ببینین این بادامیه، این پایه اون بادامی بود دیگه. این به همین راحتی این شبکه یا شکل 1 2 یه حلقه رو قلاب از این فضا یه پایه. رج شروع سعی کنین دستتون یه ذره سفت‌تر بگیرین، چون خیلی بافتتون هنوز اونقدر سنگین نشده و ممکنه بافتتون توی دراز مدت یه ذره سنگین تر که میشه دستتون سفت‌تر میشه موقع بافت. همون اول یه ذره دستتون رو سفت‌تر ببافین، دیگه این هماهنگی که باید بین بافتتون باشه تا آخر بافتتون همراه لباس هست و لباس یه دست میشه. خب
اینجور نباشه که شروع بافتتون خیلی آزاد باشه، بعد به انتها که میرسه دیگه پایه ها بافت وزن پیدا میکنه، سنگین بشه و بخواد دیگه از اون زیبایی یک دست بودن کار کم بشه. این اتفاق نمیخوام بیفته. خب ببینید الان من این دونه ها رو انجام میبافم، یعنی پایه هاش همه رو باید ببافم برسم به این قسمتی که این نشونه هست. خب همینطور که میبینین این بادومیا خیلی کار راحت میکنه دیگه. اون زنجیره اول رو به باف و نمیدونم به سختی بخوای پای روش بزنی، این مشکلات دیگه نداره، خیلی کار راحت تره. خب دوتای آخر رو هم بافتم و الان این نقطه‌ایه که میخوایم چیکار کنیم. این قسمت پایه رو اضافه ببافیم که هم یک زاویه ایجاد بشه، یعنی حالت این باف الان شکل دایره است، شکل مستطیل به خودش بگیره دیگه. یواش یواش اون خطی که قسمت دست رو از بدن جدا میکنه رو اون خط رو ایجاد کنیم. بذارید من رو لباس بهتون نشون بدم. الان نوبت اینه که ما این قسمت، ببینید این قسمت لباس رو میخوایم ایجاد کنیم. پس این علامت هایی که روی بافت زده بودیم، این علامت ها برای این مرحله است. خب ببینید 2 تا زنجیره بافتم و الان میام از همین نقطه پایه میبافم. خب 1 2 تا دوباره همین فضا پایه میبافم. دیدین به این شکل 1 2 میام روی گندمی بعدی. خب اینجا الان یه فضا اضافه شد. خب این قسمت یه فضا اضافه شد. حالا برای تمام این قسمت ها باید این فضا ایجاد بشه. تمام این پایه ها رو میبافم، به این نقطه رسیدم فضا ایجاد میکنم تا برسم به نقطه شروع. به نقطه شروع که رسیدم دیگه برای رجبت بهتون میگم باید چی کار کنین. خب من این دور رو کامل بافتم. ببینید هر جا مارکر بود بعد به این شکل میبافتیم، فاصله بینشون 2 تا زنجیره است. بعد مارکر رو بچه بیاریم بذارین داخل این هفتیه. خب باشه اینجا که ببینیم برای بعد چی کار کنیم. 2 تا زنجیره میبافیم که ابتدا انتها رو الان هم بس کنیم. دونه آخر رو میخوایم بزنیم. اینجا اگه یادتون باشه 2 تا زنجیره زدیم، 2 تا زنجیره بر فاصله زدیم، 4 تا زنجیره این قسمت شروع زده بودیم. خب اگه بخوایم همین هفته رو ایجاد کنیم، من الان پس باید اینجا یک دونه نقطه شروع، یک پای بلند ببافم و 2 تا زنجیره بزنم و بیام به این قسمت وصل کنم که هفته اینجا هم تشکیل بشه. اگه من این کارو کنم روی لباسم، یعنی لباسمو که بخوام ببافم ادامه بدم، روی لباسم قشنگ یه خط میفته. این خط شروع پایان کار قشنگ خودشو نشون میده، اصلا قشنگ نیستش. خب برای اینکه این خط ایجاد نشه، من خط رو میخوام بندازم روی این هفتی‌های قسمت آستین و به قول گفتن یا همون آستین رگلان، این خط رگلان میخوام بندازم رو همون قسمت. خب که دیگه این خط قشنگ تو کار خودش نشون نده. بعد چی کار کنم؟ یک دونه زنجیره میزنم و با پای کوتاه بافتن به جای اون زنجیره دوم اینجا پای کوتاه میبافم. خب این پای کوتاه شلوول میبافم که اینجا یه هفتی ایجاد بشه. خب الان دوباره میام رج بعد میخوام شروع کنم. مارکرمو میذارم اینجا که یادم بمونه این نقطه که رسیدم افزایش دارم. خب 1 2 3 4 دوباره همون 4 تا رو میبافم. خب 2 تا برای پایه، 2 تا برای فضای بین. میام از داخل این هفتی یه پایه میگیرم. دیدین؟ اینجا. خب از داخل این هفتی یه پایه بلند گرفتم. حالا اینجا دیگه قسمت آسون ماجراست. 2 تا زنجیره روی پایه ها کافیه که من پایه ببافم. 2 تا زنجیره روی پایه میبافم.
رسیدیم به این قسمتی که هفتی داره. خب من قسمت این بالای پایش هم یه دونه پایه بافتم، 2 تا زنجیره و میام داخل فضای هفتی. خب این فضا جایی که مارکرم هست، خب جایی که نشون علامت هست، دوباره 2 تا دیگه میبافم، یه دونه هفتی باید توی این فضا ببافم. خب دیدین؟ حالا 2 تا دیگه میاد. بذاریم مارکر در بیارم. این وقتی در میاریم بلا فاصله بذاریم رو همون هفتی که بافتیم، گمش نکن. خب چون پیش اومده من انقدر بافتم و شکافتم به خاطر همین که گمش کردم. این 2 تا زنجیره رو میبافیم و دوباره روی این پایه میبافیم. خب به این شکل میشه. این قسمت فاصله 2 تا زنجیره میاد روی بقیه پایه ها، 2 تا زنجیره، پایه رو پایه باید بافته بشه. بچه ببینین رسیدیم الان به آخرش. این همون دونه هفته رج قبله. این مارکر الان من در بیارم. خب ببینین روی قسمت هفتیش بافتم. الان 2 تا زنجیره میزنم، یه پایه‌ای که بعد این داخل میزدم و بزنم و هفته بعدی رو شکل بدم. ببینین اینجا. خب این از این. یک زنجیره قرار بود بزنیم. خب یه پای کوتاه آزاد، خیلی کیپ هم نه. دوباره قرار بود 1 2 3 4 تا زنجیره، یه پشت قلاب. بعد از اینجا قرار بود یک دونه پایه بگیریم. خب این از این. بعد دوباره 2 تا زنجیره و روی پایه بعدی پایه ببافیم. الان من همینجا این هفتی رو علامت بذارم که این هفته بعدیمه. خب این از این. و همین سادگی تا آخر باید همین روند ادامه پیدا کنه. همینجوری که داره بافته میشه یواش یواش این حالت مربع، این مستطیل داره به خودش میگیره. خب همینجوری که ببافم به اون شکلی که میخوام. من یه رج دیگه میبافم. این رجی که میرسم دیگه میخوام آستین رو شکل بدم، یعنی حلقه آستین رو شکل بدم. شروع کنیم برای ادامه باف. این الان یقه کار انقدر بافتم به این شکل تا رسیدم به اندازه‌ای که برای دور حلقه آستین میخواستم. خب به اون حد نصاب که رسیدین دیگه باید آستین رو ببندیم. خب آخرین رجی که مد نظرمون بود رو بافتیم. الان میخوایم حلقه آستین رو تشکیل بدیم. یعنی این بافت انقدر ادامه پیدا کرده که رسیده به اندازه‌ای که حلقه آستینمون کامل میزان شده باشه. خب ببینین میایم چیکار میکنیم. این نخ که الان این وسط هست. خب این قسمت وسط کار رو، یعنی الان من نخ رو دوباره میارم اینجا. خب اول میام از این حلقه قلاب رو رد میکنم. این 2 تا میاد روی هم. خب قلاب من از این حلقه اینجایی که این نشون هستش از اینم رد میشه. این نخ رو میگیره و از حلقه‌ای که روی قلابه رد میکنه. این حلقه بزرگتر باشه. خب ببینین الان این 2 تا به هم دیگه وصل شد. خب این از این. میام دوباره 4 تا زنجیره میبافم. 1 2 3 4. یه حلقه رو قلاب میندازم و میام روی این پایه میبافم. دوباره
روی تک تک اینا پایه میبافم تا برسم به قسمت انتهای بدنه. ببینید این کار رو بعد تا اینجا ادامه بدم. خب این قسمت بدنه رو بافتم، اومدم قسمتی که آستینه، بعد اینجوری بیاد رو هم دیگه و بافته بشه. ببینید از این هفتی ستون اولش رو باید ببافم. خب این از این 2 تا زنجیره میگیرم، یه حلقه رو قلاب میندازم، این 2 تا رو باید رو هم بیارم، هفتی رو هفتی. خب جایی که این مارکرها هستن، این مارکرها رو در بیاریم. خب یه حلقه رو قلاب. خب از این هفت و هفتی بعدی یه پایه میگیرم. این از این. خب الان ببینیم به این شکل شد. خب این قسمت چون میخوایم این حلقه آستین این قسمتش یه ذره حالت کلوش بگیره، 1 2 تا زنجیره دوباره توی همون فضا، دوباره همونجا من یه پایه دیگه هم میگیرم. حالا دوباره 2 تا زنجیره میام روی بدنه این سمت. خب قسمت انتهاش رسیدم. ببینین رج اولی که برای بدنه تشکیل میدادیم، این قسمت پایرم بافتم. ببینین الان مثل قبل یه زنجیره، یه پایه کوتاه، نه 2 تا زنجیره رو میبافم، 2 تا زنجیره میبافم و به این با پایه کوتاه سفت فقط وصلش میکنم. این از این. خب دوباره 1 2 3 4 و روی پایه ها پایه میبافم. دور تا دور این کار رو فقط ادامه میدم. خب دیگه این قسمت دیگه فقط ادامه دادنه. این رج فقط ادامه میدم و به این نقطه میرسم با 2 تا زنجیره پایه به این نقطه، مثل کاری که این قسمت انجام دادم فقط وصلش میکنم. خب این همینطور که میبینین قسمت تنه کاره، ابتدا انتهاش هم 2 تا زنجیره گفتم با پایه بس کنین، دوباره میخواین ادامه بدین 4 تا زنجیره میزنین و پایه و دوباره همون مراحل. خب به فرض که این رجتون تموم شد و الان میخواین قسمت پایین کار رو ببندین و بریم برای کارهای دیگه یه لباس. خب این کارا رو من قسمت پایین لبه رو میخوام مثل بالا یه حالت هلال و دالبر بدم. 3 تا زنجیره میگیرم، میام رو قسمت پایه کوتاه میبافم. به همین ترتیب ادامه بدم. این قسمت پایینش یه نقش خیلی قشنگی میگیره. ببینین یه همچین طرحی میشه. 1 2 3 تا زنجیره میارم به قسمت پایین کار وصل میکنم. ببینین این شکل دقیقا مثل بالای کار میشه. حالا برای آستین این نخ که قشنگ بافتین تموم که شد، میچینینش و میاین نخ رو به قسمت آستین وصل میکنیم. این من 1 سمت آستین رو بافتم، اصلا نشون نمیده که از کجا شروع شد و به چه شکلیه. خب این قسمته زیر بغل کاره، بین قطر. خب ببینین و از این قسمت هم کلوش شد. خب برای اینکه این قسمت آستین رو ببافیم، من نخ رو از اینجا، از این قسمت نخ رو گره میزنم. خب گره میزنم به کار و مثل همون 4 تا زنجیره میگیرم و روی 2 تا زنجیره فاصل و روی تک تک پایه ها پایه بلند میبافم. همین، کار دیگه ای نداره، فقط نخ رو از اینجا گره میزنم
و وقتی که نخ رو گره زدم توی کار پنهون میکنم و سرش رو میسوزونم. چون ببینین این کار رشته رشته‌ای میشه و اگه اینو حرارت بدیم ببینین خودش رو جمع میکنه دیگه، این رشته ها اذیت نمیکنه. خب این کار رو من انجام میدم که نخ وا نره توی کار. حالا میام گره میزنم اول. خب این الان گره خورد و بعد این نخ رو اضافهش رو لابلای کار پنهون میکنم و سرش رو میسوزونم. این از این فعلا با این کاری نداره. خب همینجا این یه تیکه روی پایه ها من پایه می بافم. همین، هیچ کار اضافه هم ندارم. فقط چیزی که من میخوام بدونین این که دقیقا مثل همون کاری که واسه قسمت تنه کار انجام میدادیم، برای این قسمت پایین کار هر کار میکردیم این کارم برای آستین انجام میدیم. هیچ چیز متفاوتی نداره. فقط اینو دقت کنین ببینین تعداد مربع هایی که واسه دور این آستین بافتین و بشمارین، همون رج اولو بشمارین، عیناً همون تعداد و این سمت هم باید پیاده کنین که دوتا آستین یک اندازه یک سایز بشه. خب آستین اولی رو که بافتین به همون تعداد رج بعد آستین دوم رو ببافین، به همون تعداد رج. خب بعد هر جایم که من اضافه کرده بودم، هر جایم که من بافت رو اضافه کردم اونجا علامت گذاشتم که یادم باشه عیناً همین کار رو برای آستین بعدی هم تکرار کنم. خب برای اضافه کردن ببینین، برای اضافه کردن دوباره 7 میدیم. دیدین؟ فقط کافیه توی یه دونه پایه 2 بار پایه ببافی. من این کار رو بهتون نشون میدم چی کار باید بکنی. بچه ببین افزایش دادنم اصلا چیز سختی نیست. شروع پایان هر رج این کار رو انجام بدین که این خطی که روی قسمت پایین آستین زیر بغلتون، از زیر بغلتون مثلا ایجاد میشه به خاطر شروع پایان رج، حالا زیادم مشخص نیست، اما همین خط محو رو هم سعی میکنیم جایی بذاریم که زیاد دید نداشته باشه. واسه همینه ما شروعمون رو از زیر بغل انجام داده بودیم. و افزایشی هم که میخوایم واسه کلوش بودن آستین بدیم از همین خط شروع پایان میخوایم انجام بدیم. شروع به این شکل بود که 4 تا زنجیره میگرفتیم و پایانش هم اینجوری که زنجیره 2 تا میزدیم و بس میکردیم و این رشت تموم شد. اما الان وقتی میخوایم افزایش بدیم 2 تا زنجیره رو که بافتیم، 2 تا زنجیره بافتم، یه حلقه رو قلاب میندازم و از همین نقطه میام دوباره من پایه میگیرم. خب ببینیم حالا میام این 2 تا زنجیره دیگر رو میگیرم و به شروع باف وصل میکنم. خب دیدین؟ من همینجا میام رج قبلش علامت میذارم. خب که بدونم برای آستین بعدی دقیقاً از چه رجی باید شروع کنم. این نشونه منه. خب برای قسمت پهلوها هم ببینین وقتی که بافت رو کامل کردین قسمت پایین کار رو هم اگر دلتون بخواد میتونین این قسمت رو اضافه کنین. هر تعداد که این سمت اضافه شد باید این سمت کار هم اضافه بشه. به این نکته ها رعایت کنین، لباستون خیلی یک دست و مرتب میشه. خب من این آستین رو هم تموم کنم. لبه آستین رو مثل لبه پایین لباس هم 3 زنجیره پای کوتاه میزنم و وصل میکنم و میریم برای ادامه کار. خب بچه بافت آستین هم تموم شد. من طرح روی آستین رو از قبل اجرا کردم و الان میخوام با همدیگه قسمت بدنه پایین لباس، این قسمت
پایین لباس رو هم این طرح رو اجرا کنیم که بهتون نشون بدم باید به چه شکلی باشه. قسمت پایین همه تو یک راستا مرتبه، ولی قسمت بالا که میاد به صورت نامرتب دیگه، قدش کوتاه بلند داره. سلیقه خودتونه، میخواین یه دست باشه، میخواین مثل طرحی که من اجرا کردم کوتاه بلند باشه، دیگه دست شماست. ببینیم از لبه کار یک خونه فاصله دادم، یک ردیف فاصله دادم. این همون لبه‌ایه که سه زنجیره بافته بودیم. خب این لبه کاره، یه ردیف هم فاصله دادم و بعد طرح رو شروع کردم. حالا ببینیم که با هم دیگه باید به چه شکلی این طرح اجرا بشه. ببینید از قسمت لبه کار من میام باف رو به این شکل نگه میدارم. خب ببینیم به این شکل باید باف نگه داشته بشه و الان نخی که میخوام ببافم قرار بود یک ردیف فاصله بندازیم. این ردیف فاصله است. ببینید این ردیف قرار فاصله باشه و از این نقطه من شروع کنم به بافت زدن. میتونین گره بزنین، میتونین هم گره نزنین. خب فیتش کردم. خب حالا ببینیم که بافت باید به چه صورتی باشه. خب توجه کنین بچه ها، نگاه کنین. اگه دقت کنین من بافت رو توی این جهت گرفتم تو دستم. خب این به صورت پای معکوسه. ببینین حلقه زنجیره رو تو دستم میکشم، میام روی پایه قبل نخ رو میگیرم و پای کوتاه میبافم. دوباره پای قدش کشیده روی، ببینین این فضا، روی این فضا اینجا قد کشیده. ببینین شل تر باشه باعث میشه لباس خودش رو نکشه. به این شکل وای میسته. دیدین؟ حتما اینو امتحان کنین، زیاد پیچیده و سخت نیست. خب حلقه کشیده از داخل این فضا یه نخ گرفتم، دوتا رو با هم یکی، دوباره. خب اینقدر رو تا جایی که مد نظرتونه. حالا چون برای شروعه میتونه یا کوتاه باشه برای شروع یا میتونه بلند باشه، اصلا فرقی نداره. خب اصلا مهم نیست که به چه صورتیه. به فرض که مثلا قدش تا همینجا اوکی. خب حالا میخوام این خط رو به این شکل برگردونم. میام این نگاه کنید، الان روی این قسمت، روی این روی این نوار زنجیره باید بافته بشه. خب دوباره همون کار، دونه رو میکشم دوباره از اینجا. خب حالا باید باف رو بچرخونم توی دستم و این ردیف رو بیارم بالا. ببینین این ردیف باید حالا بیاد بالا. خب همیشه ما باف رو از این سمت به این سمت می بافتیم، الان برعکسه، باید به این سمت ببافیم. خب
به این شکل. میبینین؟ خب حالا روی این کار بهتون نشون بدم. ببینین این به این شکل دوباره میاد اضافه تر بافته میشه و همینطور برمیگرده. حالا میتونین روندشو کوتاه بلند کنین، نامرتب اجرا کنین و دیگه تموم میشه. همین به انتهای کار که رسیدین آخرین پایه رو هم میبافین و گره میزنین. این نخ رو هم پنهون میکنین و سر نخ رو میسوزونین. به همین صورت این کار تموم میشه. یه بخار میدیم بهش، کار رو بخار میدیم و دیگه میتونین استفاده کنین. و اما لوک نهایی کار، آستیناشو ببینین اول. خب قبل از اینکه کامل نشون بدم بهتون بگم که ویدیوی بعدی ست این لباس یک کیف خوشگله که در نهایت صاحب یک کیف خوشگلم قرار بشیم. ویدیوی بعدی منتظرتونم. نگاه کنین توی تق خیلی خوشگله. اگه قد بلندتر در نظر بگیریم با عنوان یک پیرهن میتونین استفاده کنین، آستین کوتاه یا هر چیز دیگه که دیگه سلیقه خودتونه. امیدوارم که از این طرح خوشتون اومده باشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.